حضرت بلال رضی الله عنه حبشی بودند. بلال از پیروی شد سرمه چشم. مولوی میگد سرمه چشم پیغمبر خدا از چی حساب شد؟ از حساب پیروی پیغمبر شد. حبشی بودند. وقتی آمدن رسول اکرم دیدن شیفته شدند. یقین دانستند که از این گونه چهره، از این گونه زبان دروغ نمیبراید. پیروی محمد شدند. مادامی که غلام بودند، سردارش شکار کرد. سردارش درکدار شد که بلال ایمان آورده است. بردن همون جایی که مصعب عذاب میکردند، در همان زمین خواباندند. این ابو جهل لعنتی در بالای میگه شکم همین بلال یک خرسنگ بی نهایت کلانی را گذاشت که دیگر حضرت میگه حرکت کردن نمیتونست. لبه ها همه کفیدگی، بیابان تسبان. وقتی با پیش میگذشتند، آیا از دین بابات پیروی میکنی یا دین محمد را؟ بلال چی میگفت؟ احد احد احد. خدا یکه را پیرو استم، خدا یکه را پیرو استم، خدا یگانه را پیرو میشم. عذاب میدادند. ابو جهل میگوید مانده میشیدم. تاریخ میگوید ابو جهل از زدن بلال، امیه ابن خلف از زدن بلال مانده میشدند، لکن بلال نمیگشت. ابو بکر صدیق میگه با پیشش گذر کردم، نگاه کردم به نهایت حالش بد است. گفتم ابو جهل چند سوم میفروشی بلال را؟ میگه گفت 100 تنگه. بلال میگه 100 تنگه برآورده در دستش دادم. بلال خلاص کردم آوردم نزد رسول اکرم. میگه ابو جهل در تمام شهر آوازه کرد که اگر ابو بکر 1 تنگه میداد من میدادمش در عوضی که مرا 100 تنگه داده است. ابو بکر صدیق اگر تو میدانستی منزلت بلال، اگر تو میدانستی که قدر بلال، تو میدانستی این توحیدی که در وجود بلال است، تو اگر 1 تنگه نه 1000 تنگه میگفتی من میخریدمش. وقتی آوردوش درون وجود بیرون سیاه بود، لکن درون آینه واری سفید بود. همه وجود ایمان بود. رسول اکرم دید که بی نهایت ایماندار است. حضرت اذان در دست بلال داد. دائما اذان میداد. وقتی رسول اکرم میگه در مدینه منوره از دنیا گذشتند، بلال دیگر طاقت نکرد، دیگر طاقت نکرد، ترک کرد، بر همون حبشستان خودش رفت. میگه 1 سال از بین گذشت که پیغمبر خدا را در خواب دید. میگه پیغمبر گفتش بلال این چی ظلم است که در حق ما کردی، بار زیارت نمیای؟ بلال میگه در خواب گفتمش رسول اکرم من دیگر در مدینه دور دادن نمیتونم. هر وقتایی که قبر مبارک تو را میبینم دیگر من طاقت مدینه را زندگی کردن نداشتم. میگه مادامی که خواب دید، حضرت میگه گشته آمدم به مدینه. وقتی میگه مدینه در آمدم، امام حسن که میگه خیلی کلانسال شده بودند، مرا گفتند که مثل همون دوره پیغمبر خدا نمیبرای ای بلال 1 بار دیگر اذان بودی. میگه این یارای بیهشتی را دیگر گپشون رد کردن نتونستم، بالای منبر برآمد. میگه وقتی که میگه بلال اذان گفت الله اکبر الله اکبر، مثل که دوره پیغمبر در اذان میگفت، تمام زنها و مردها میگه زنده شدند، گویا که محمد زنده باشد. همه میگه از خانه ها بیرون شدند. حضرت میگه رسید اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا عبده و رسوله. گفتگی ده از حش میگه غلطیدن. نام محمد بر زبان کران میگه حضرت در جاش غلطیدن. وقتی میگه به یک میدانی که شادی آوردنش، حضرت علاکه میگه چنان محبت جوش میزد، میگفتن اولاد اجدادش میگفت که با مصیبت ها امروز بلال از بین ما میرود. بلال باشد چی میگو؟ غدا القا محمدا و صحبه. چی خوشی است که فردا محمد با همراهی صحابه هاش زیارت میکنم. چی خوب است که من فردا در جنت با این یارایی که داشتم به اینا ملاقات میکنم. با همین شیرینی محبت پیغمبر خدا تلخی جان حضرت میگه دیگر هیچ حس نکردم. محبت صحابه